غیاث‌الدین ابوالفتح عمر خیام نیشابوری، حکیم، ریاضیدان، منجم و شاعر نامدار، قرن پنجم هجری قمری در نیشابور به دنیا آمد. در سال 467 هجری قمری خیام به فرمان ملکشاه سلجوقی به همراهی جمعی از منجمان به اصفهان رفت تا تقویم را اصلاح کند و حاصل کار آنها تقویم دقیق جلالی بود. خیام در کنار منجمی رساله‌ای درباره جبر نوشت و به مشکلات هندسی اقلیدوسی پرداخت. جورج سارتون، معروف به پدر تاریخ علم، در توصیف او میگوید اصیل‌ترین خلاقیت‌های این عصر در ریاضیات صورت گرفت و از اصیل‌ترین نابغه هایی که این خلاقیت‌ها را به او مدیونیم عمر خیام ایرانی بود. حکیم نیشابوری در شاعری هم مهارت داشت. رباعیات او با ترجمه فیتز جرالد، ادیب انگلیسی، به جهانیان معرفی شد و بر بزرگانی همچون آندره ژید، مارک توین و تی اس الیوت تأثیر گذاشت. نقل از خیام در حدود سال 517 هجری قمری وقتی مشغول مطالعه کتاب شفا بود، خانواده‌اش را فراخواند تا وصیت کند. سپس نماز گزارد و در سجده گفت: خداوندا، میدانی که من تو را به اندازه وسعم شناختم، پس مرا رحمت کن. و بعد از این ذکر درگذشت. ای بس که نباشیم و جهان خواهد بود، نی نام ز ما و نی نشان خواهد بود. زین پیش نبودیم و نبود هیچ خلل، زین پس چو نباشیم همان خواهد بود.